لطمت علیک الحور العین. در شهادت این 4 بزرگوار که مکرر من عرض کردم به تصریح خود امام حسین علیه السلام، از امام حسین افضلاً، جد بزرگوار امام حسین، پدر بزرگوارشون، مادر بزرگوارشون، اخ اکبرشون امام حسن مجتبی صلوات الله علیهم جمیعا. این از خصائص امام حسین که حضرت رضا علیه السلام فرمودن و اورثنا الکرب و البلاء الی یوم الانقضاء.